توی یه جنگل آروم و خوشگل که رنگاش مثل مداد رنگیای روشن و قشنگ بودن، یه موش کوچولو به اسم میلو از خواب بیدار شد. چشماش هنوز خوابالود بودن، ولی توی دل کوچولوش یه حس قشنگ اومد، یه حس ماجراجویی. ولی همه جا آروم بود، فقط صدای جیرجیرکا که مثل صدای لالایی بود می اومد. میلو راه افتاد، با قدمای کوچولوش رفت و رفت تا رسید به یه بیشه. اونجا درخت‌ها آروم آروم توی باد تاب می‌خوردن و برگاشون زیر نور کرمای شبتاب مثل ستاره ها می درخشیدن. بعدش رسید به یه جویبار کوچولو که آبش برق می زد مثل نقره. موجای ریز و بامزه‌ای روی آب بازی می کردن و برق می زدن. انگار آب داشت می خندید. میلو سرشو بالا گرفت و به آسمون نگاه کرد. ستاره ها اون بالا بالاها، اون دور دورا آروم آروم می درخشیدن. یه جوری که انگار دلشون میخواست لالایی بخونن. آخرش میلو یه گوشه دنج پیدا کرد زیر یه برگ خیلی بزرگ. اونجا هم نرم بود و هم گرم، درست عین یه آغوش مهربون. میلو خودشو تو این لونه گرم و نرم جا کرد، چشاشو بست و یه نفس عمیق کشید. حالا نوبت لالاییه. شبت بخیر کوچولوی من، خوابای قشنگ ببینی.